سلام، به این ویدیو خوش اومدین. امیدوارم که حالتون حسابی خوب باشه. اگه من نمیشناسین، من زهرام و اینجا از زندگیم تو برلین میگم. یه فستیوال خیلی خوشگل اینجا تو برلین. چیزای تولد بازی مثل شمع و بادکنک و اینجور چیزا بگیرم. فقط نمیدونم که کیک رو 2 طبقه کنم یا 3 طبقه. دیگه از اون حالت یک عالمه وقت داشته باشم برای همه چیز و اینا واقعا خارج میشم. روغن زیتون. من الان میرم کلاس رقص. یه چیزی هم راجع به کلا دکتر رفتن و اینا بخوام بگم، چون که این برلین خاک بر سر 2 تا خیابون به این اسم داره. دقت میکنین چقدر پشت سرم خوشگله؟ این ولاگ قراره که با فستیوال نورها شروع بشه. یه فستیوال خیلی خوشگل اینجا تو برلین. از دیروز فکر میکنم، یعنی در واقع از دیشب شروع شده. روی یه سری از ساختمون‌های معروف و بزرگ شهر نورپردازی‌های خیلی خوشگلی میکنن. همه اونجا جمع میشن و از منظره لذت میبرن و دور همه و اینا. بعد واقعا خیلی خوشگله. من پارسال جز اولین کارهایی که تو برلین کردم و جز اولین فستیوالایی که دیدم همین بود، چون من پارسالم اکتبر رسیدم اینجا. دیگه امسالم گفتم که حتما بریم، به خاطر همین گفتم که حتما ویدیو بگیرم چون به نظرم خیلی خوشگله. امیدوارم که توی ویدیوها هم خیلی خوشگل بیفته چون واقعا در واقعیت خیلی زیباست. این جایی که الان ما داریم میریم برلینر دومه، یعنی میریم اون محدوده و خب اونجا توی اون محدوده چند تا ساختمون بزرگ خوشگل هستش که میدونم در واقع این نورپردازی‌ها و اینا روشون هست. آره خلاصه همین دیگه، اونجا میبینمتون. امروز قراره که با تولد امیراحمد شروع بکنیم. فردا تولدشه. من امروز دارم میرم که براش هدیه‌شو بگیرم و یکم چیزای تولد بازی مثل شمع و بادکنک و اینجور چیزا بگیرم. بعدش دیگه یه مدل کیکی خیلی دوست داشت که اونو قراره براش درست کنم که همه چیزو خریدم ولی تخم مرغ نداریم، اونو باید بگیرم و همینا دیگه. کلا قراره بریم یه سری خریدای تولدی بکنیم. برنامه‌م اینه که کیک تولدشو امشب فوت کنه که شب تولدشه و فردا خب برنامه‌های دیگه داریم که اونو در ادامه بهتون توضیح میدم. بریم خرید. خب آقا، من الان دارم میرم دوسمان برای اینکه میخوام برای امیراحمد از این صفحه های موسیقی بگیرم. حالا یه سری آلبومایی هستش که میدونم خیلی دوست داره و از همه مهمتر یه آلبومی هستش که خیلی خاطره خوبی ما داریم باهاش و اونو میدونم که دوسمان داره. چند روز پیش که اومده بودیم دیده بودمش. به خاطر همین میخوام برم الان اونو بگیرم و کلا هم حالا رکورداشو نگاه کنم ببینم چه چیزای دیگه ای داره. و همین دوسمانم همون کتاب فروشی بزرگه برلینه که توی ویدیوی دیگه هم فکر کنم بهتون معرفیش کرده بودم. داریم میریم همونجا. الان بهتون نشون میدم دوباره.
خریدمون با موفقیت انجام شد. اون رکوردایی که می‌خواستم رو پیدا کردم و خیلی خوشحالم. من نمیدونم کلا چه چیزی راجع به این رکوردهای موسیقی و کلا رکورد خریدن و اینا هست که خیلی به نظرم کول و جذاب و باحال، کلا خیلی خوشم میاد و در حال حاضر این بهترین هدیه ممکنه، به خاطر اینکه خانواده امیر احمد هم براش یه رکورد پلیر خریدن برای تولدش. به خاطر همین الان این خیلی مچ جالبی شده برای هدیه تولدش و فکر می‌کنم که خیلی خوشحال بشه. الان میرم سوپرمارکت خریدای نهایی رو میکنم و برمیگردم خونه که کیک درست کنیم. خب آقا رسیدیم به بخش بسیار بسیار جذاب کیک. من کیک تولد امیرحمد رو درست کردم، الان فراستینگش مونده. کیکی که خودش خیلی دوست داشت یه مدل کیک هویج بود که من از روی رسیپی یه یوتیوبری درست کردم. رسیپیشو اینجا براتون میذارم، اگه دوست داشتین درست کنین. به نظرم کیک خوشمزه‌ایه. فراستینگش الان توی یخچاله. فقط نمیدونم که کیک رو 2 طبقه کنم یا 3 طبقه. اینش یه ذره سخته ولی به نظرم که خیلی کیک جالبی میشه. وای امیدوارم خوب شه. وای چقدر ساتیسفاینگه. درست کرده سلام از دوشنبه و پایان رسمی تعطیلات تابستانی خیلی طولانی من حدود 4 ماه تعطیلات تابستونی داشتم ولی بالاخره تموم شد و از این هفته همه کلاسام و اینا همش با هم دیگه شروع میشه. امروز صبح بیدار شدم، ویدیو گرفتم، توضیح دادم، رفتم دانشگاه، اونجا هم ویدیو گرفتم، ولی به ناگاه متوجه شدم که فیلمایی که گرفتم صدام با یه نویز خیلی عجیب غریبی سیو شده و اصلا دلیلش رو نمیدونم که چرا با اون نویز سیو شده. یه اولین ویدیو و اصلی ترین ویدیویی که گرفته بودم اینطوری سیو شده. به خاطر همین گفتم الان بیام دوباره این ویدیو رو بگیرم و شما فکر کنید که اینو من دارم صبح میگیرم و بهتون توضیح میدم. این هفته‌ایه که گفتم همه کلاسام داره شروع میشه، کلاس دانشگاه، کلاس رقص، کلاس آلمانی. البته فکر کنم آلمانی از هفته دیگه شروع میشه، ولی به صورت کلی هفته شروع همه چیه و دیگه از این به بعد هفتم شلوغ میشه. دیگه از اون حالت یک عالمه وقت داشته باشم برای همه چیز و اینا واقعا خارج میشم. داستانش از این قرار بود که من امروز رفتم دانشگاه برای اینکه یه درس اختیاری میخوام بردارم. من نمیدونم تا حالا توی کانال راجبش صحبت کردم یا نه، اصلا یادم نمیاد، ولی من اینجا رشتم تاریخه و رشتمو دوست ندارم. من عاشق اینم که هنر بخونم، عاشق اینم که از بچلر دوباره برم و فاین آرت بخونم، اما متاسفانه شرایطش برام فراهم نبوده و نیست در حال حاضر و از اونجایی که واقعا میخواستم از ایران بیام بیرون تصمیم گرفتم همین رشته‌ای که برای کارشناسی خوندم و میدونستم که مطمئن بودم که برای ارشد قبول میشم همون رشته رو بخونم که راحت بتونم بیام.
و گفتم حالا بعدش دیگه این مستر رو میخونم و بعدش میرم دنبال علاقم بالاخره بعد از n سال. خلاصه که اینطوری. حالا اینجا هم این درس رو دارم میخونم ولی کنارش سعی میکنم تا جای ممکن کارهایی که دوست دارم رو بکنم. مثلا همین کلاس رقصی که میرم، ایونت نقاشی میرم، چه میدونم کارهای این مدلی میکنم که خیلی دوستشون دارم. چند روز پیش که داشتم انتخاب واحد میکردم متوجه شدم که دانشگاه 2 تا پروگرام داره. یکیش کامل به انگلیسیه، پروگرام Critical Dance Studies، و یه پروگرام Theater Studies که یه سری کورس انگلیسی توش داره. و اینطوری شدم که آقا من 2 تا درس میتونم اختیاری بردارم، بذار از این 2 تا رشته بردارم. یکیش که مال اون رشته تئاتر است، اسم درسش Rhythm and Movement که به استادش ایمیل زدم گفتم میشه من بیام سر کلاسات و فلان و اینا، میخوام این واحد و اختیاری بردارم، که همین امروز صبح بهم اوکی داد، گفت میتونی بیای. و یکی دیگهش Introduction to Dance Practices که ایمیل استادش رو پیدا نکردم چون فکر میکنم استادش یه اینستراکتور خارج از دانشگاهه و جزء مثلا فکالتی این رشته نیست و ایمیلش رو سایت پیدا نکردم. تازه ایمیل زدم به یکی دیگه که ایمیل اینو برام پیدا کنه، من بالاخره ایمیل بزنم ببینم میتونم اینو برام یا نه، که فکر میکنم اینم اوکی باشه. چون ما به صورت عادی میتونیم که برای درسای اختیاریمون از هر رشته‌ای توی دانشگاه درس برداریم، فقط نکتهش اینه که اون استاد اوکی بده و همه چی اوکی باشه. غیر از اون دیگه هیچی مهم نیست، میتونی درس اختیاری تو برداری. بعد حالا من 2 تا دانشگاه هم دارم، از جفت این دانشگاه ها میتونم هر چی دلم خواست بردارم و خیلی برای این هیجان دارم. یعنی اگه این اتفاق بیفته من بتونم این 2 درس رو جزء رشته‌ام پاس کنم و جزء درسایی که باید پاس کنم حساب شه، واقعا عالی میشه. الان میدونم که کلاسشو میتونم برم، حالا چه جزء درسایی که پاس میکنم حساب شه چه نشه، من میتونم این کلاس‌ها رو شرکت کنم. ولی یه صحبت نهایی بعد به پروگرام کوردینیتور رشته خودم بکنم که مطمئن شم مشکلی نیست و فلان و اینا، که اونم الان امروز بهش ایمیل میزنم. و همین، این بود داستان دانشگاه من. از فردا هم کلاس رقصم شروع میشه و از چهارشنبه هم کلاس‌های دانشگاهم شروع میشن و از هفته دیگه هم فکر میکنم که کلاس‌های آلمانیم شروع میشن. دیگه همه چی شروع شد. حالا از اینا که بگذریم، من دیگه برگشتم خونه و یه ذره خونه رو مرتب کردم و نهار خوردم و اینا و تصمیم گرفتم که برای شب سوپ کدو درست کنم، سوپ کدو حلوایی. از کدوهایی که اون روز از اون فستیوال گرفتیم تو ویدیو قبلی رفتم، اگه یادتون باشه ویدیوشو اینجا میذارم اینجا. آره، کدوهایی که از اون فستیوال گرفتیم رو یکیشو میخوام بردارم باهاش سوپ کدو درست کنم و گفتم که ویدیو بگیرم و شما رو هم در این مسیر همراه کنم، بریم سوپ بپزیم. خیلی خوب، من این رسیپی رو از روی یه رسیپی اینستاگرامی میخوام درست بکنم و به نظرم که خوشمزه میشد. بقیه‌اش رو دیگه یادم نیست چیا میریخت، به خاطر همین الان گوشیمو برمی‌دارم ویدیو رو قطع می‌کنم که برم نگاه کنم دقیقاً چیا توش ریخته. برنامه امروز اینه
اینه که من الان دارم میرم کلاس رقص. شاید بگید که حالا چرا برای کلاس رقص انقدر به خود رسیدی؟ باید بگم که دلیل اولم اینه که بعدش میرم یه جایی بشینم کار کنم و بعدش هم میخوام برم احتمالاً ایونت نقاشی و دلیل دیگه‌ش هم اینه که کلا وقتایی که به خودم میرسم خونه میام بیرون حالم خیلی بهتره، روزم خیلی بهتر میگذره. الان همین نگینایی که دارم باعث میشه که آدم خوشحال‌تری باشم. همین دیگه. من الان میرم کلاس رقص، بعدش هم میرم پیش سونیا دوستم با هم دیگه بشینیم کار کنیم. بعدش هم دیگه خدا بزرگه، میبرمتون هر جا رفتم. بای بای. مثلا من همین الان اومدم و قبلش گوشی ندادم، میرم ازم فیلم بگیره. دانکشون. به خدا بسته. من رفتم کتابخونه، داشتم با خیال خوش خودم همینجوری کارامو میکردم و خیلی خوشحال خندان بودم و گفتم حالا یکم دیگه که آدما رفتن خلوت‌تر شد ویدیو هم میگیرم. ولی به ناگاه دیدم که گوشیم نوتیف وقت دکتر داده و اصلا یادم نبود که امروز وقت دکتر دارم. دیگه همونو بودو دویدم که به دکتر برسم. با 10 دقیقه تاخیر اینا رسیدم. بعد جونم براتون بگه که واکسن آنفولانزا زدم. بعد دیگه بعدش اومدم خونه دیگه. الان حال ندارم که اصلا دیگه برم اون ایونت نقاشی و اینا رو. بعد دکترم گفتش که این واکسن رو زدی اصلا برو استراحت کن، هیچ کار دیگه نکن. یه چیزی هم راجع به کلا دکتر رفتن و اینا بخوام بگم که توضیح بدم کلا چه جوریه، شاید اطلاعاتش به درد کسی بخوره. اینجا اینطوریه که ما، یعنی من به عنوان یک دانشجو اینجا یه بیمه پابلیک دانشجویی دارم که این اجباریه. یعنی اصلا من ثبت نام دانشگاه هم بدون مدرک این که الان بیمه گرفتم انجام نمیشد. جزء مدارکی بود که باید به دانشگاه نشون میدادم تا ثبت نامم تکمیل بشه. این بیمه 140 خورده یوروه. حالا دقیقش رو روی صفحه میذارم که من چقدر دارم میدم. من بیمه‌ام از بیمه TK میگیرم و 140 خورده و این فکر کنم جزء ارزون ترین حالا رنجی باشه که میشه گرفت و اینا. و عددش حالا اصلا عدد کمی نیست، ولی از طرفی دیگه وقتی دکتر میری کلا هر چی دکتر اینجا رفتم تا حالا پول نمیدی دیگه هیچی و همون پولیه که بر بیمت میدی دیگه. هر جا هر کاری داشته باشی رایگانه. من الان واکسنم هم رایگان بود. داروهایی که دکتر میده یه بخشیشو بیمه میده و مثلا دارو میگیرم مثلا میشه 60 یورو، من 6 یورو میدم. یعنی مثلا اختلافش هم اینطوریه. من تنها مشکلی که بهش برخوردم اینجا سر دکتر رفتن این بودش که روانپزشک پیدا نکردم. هر دکتر دیگه‌ای کلا خواستم برم و اینا هیچ مشکلی نبود و سریع مثلا تونستم وقت پیدا کنم و برم و اینا. اصلا از این نظر هیچ مشکلی نداشتم. این داستانی هم که میگن حتما باید اول بری پیش دکتر خانوادگیت، اون ریفرت کنه به دکتر متخصص، اینطوری نیست. یعنی شما میتونید با دکتر متخصص هم وقت بگیرید. یعنی یه اپی هست، من از توی اون وقت دکتر میگیرم، دکترلیب. اونجا میتونید دکتر متخصص پیدا کنید و مشخص کرده که بیمه پابلیک رو قبول میکنه یا نه، وقت داره نداره چجوریه، و از اونجا میتونید وقت دکتر بگیرید بدون اینکه ریفرال داشته باشین. یا مثلا یه اپ دیگه هست تلکلینیک که این مثل اسنپ دکتر میمونه. یعنی آنلاین با یه دکترش صحبت میکنید، همونجا براتون اگه لازم باشه نسخه مینویسه و حالا اگه لازم باشه حتما حضوری برید پیش دکتری بهتون میگه که مثلا حالا باید حضوری حتما برید و فلان و اینا، که من تجربه خیلی خوبی هم از اون داشتم. ولی اگر که مثلا دکترایی بخواید برین که یه ذره سخت پیدا میشه، مثل همین روانپزشک که من واقعا تو برلین ماه‌هاست دارم میگردم و یک دکتری که وقت خالی داشته باشه پیدا نکردم. اکثر دکترایی که وقت دارن آزادن، یعنی بیمه پابلیک رو قبول نمیکنن یا مثلا فقط بیمه پرایوت رو قبول میکنن، یا اینکه فقط مثلا وقتشون برای کسایی بازه که آلردی پیششون رفتن، از قبل مراجعشون بودن، یا اینکه کلا وقت ندارن دیگه. یعنی اصلا خیلی سخته. من تا الان چند بار تلاش کردم
کردم ولی نتونستم. بعد ریفرال توی این کیس ها به این درد میخوره که یه کد امرجنسی بهت میده که اون کد رو مثلا حالا توی سایتش یا حالا یه شماره هست که میتونی بهش زنگ بزنی که اونجا توی اولویت قرارت میدن و میتونی راحت تر وقت دکتر پیدا کنی. اگه مثلا سخت داره پیدا میشه یا مثلا وقتش برای خیلی وقت بعده، میتونی با این کد تو اولویت قرار بگیری و زودتر بهت وقت بدن. که البته برای روانپزشک این کد هم برای من به درد نخورد و میزد که وقتی وجود نداره. و من کاری که میکنم اینه که حالا همچنان دارم میگردم ولی برای داروهایی که مصرف میکنم به همین دکتر خانوادگی میگم، نسخه‌ای که از ایران داشتم بهش نشون دادم، گفتم من این داروها رو مصرف میکنم و الان داروام تموم شده و اون برام مثلا مینویسه برای 1 ماه 2 ماه 3 ماه، نهایتا حالا تا 3 ماه می‌نویسن، معمولا خیلی نمی‌نویسن چون باید بری پیش روانپزشک و اون برات دارو تجویز کنه. و مثلا این به خاطر اینکه من آردی این داروها رو می‌خوردم، دارو رو برام تجویز میکنه. تجویز داره میکنه فعلا این چند ماه تا من بتونم دکتر پیدا کنم دیگه. اینم از داستان دکتر رفتن من دیگه. امروزم اینطوری شد. می‌خواستم بیشتر فیلم بگیرم ولی نشد. یک صبح پاییزی دیگه‌تون بخیر. الان ساعت 9 صبح، من اومدم باشگاه و شما رو گذاشتم تو لاکرم. اینجا 2 تا رختکن داره، بعد این دومیه معمولا خلوته، هیچ کس نیست و اینا، من میتونم ویدیو بگیرم. امروز اصلا میخواستم زودتر حتی بیام باشگاه، مثلا میخواستم 8 اینا بیام که هم خود باشگاه خلوت باشه که مثلا بتونم یه ذره فیلم بگیرم، همین که اول صبح کارم و ورزش تموم شه بعد برم به ادامه روزم، چون خیلی کار دارم امروز. ادیت همین ویدیویی که الان دارم براتون میگیرم و مونده که امشب باید تمامش کنم که فردا منتشر شه. کلاس دانشگاه دارم و برم دانشگاه. جلسه اول همون کلاس هست که گفتم خیلی جالبه و اینا، برم ببینم اون چطوریه. الان فعلا خیلی سریع حاضرشم برم تمرین کنم، بعدش باهاتون صحبت میکنم. یعنی من با این حافظه ضعیفم و مهارت مدیریت زمانم گند زدم واقعا. دوباره همون اتفاق دیروز برام افتاد و الان انقدر عجله دارم که اصلا نمیدونم چیکار کنم. بکنم دیر میرسم. داشتم تو باشگاه خیلی خوشحال و خندان تمرینمو میکردم و واسه خودم اینطوری بودم که سر صبر گرم کردم، بعد رفتم اینجوری داشتم تمرینامو میزدم و اینا. بعد عصری دوباره قراره با سونیا دوستم بریم یه جای بشینیم کار کنیم و اینا. گفتم بذار سونیا پیام بدم ببینم که برنامه‌ش امروز چجوریه و اینا. همینجوری داشتیم با سونیا حرف می‌زدیم، یا گفتم خب بذار خودم هم نگاه کنم ببینم کلاسم کی تموم میشه. امروز جلسه اول اون کلاس جالب است که مثلا منم بهش بگم از کی آزادم. رفتم نگاه کردم کلاسم 12 شروع میشه. من فکر می‌کردم که کلاسم 2 3 اینا شروع میشه. بعد هیچی دیگه. اون موقع توی باشگاه ساعت 10 بود که من اینو دیدم. من از باشگاه تا خونه نیم ساعت راه دارم، از خونه تا کلاسم هم نیم ساعت راهه و این وسط بعد میرفتم خونه دوش میگرفتم، حاضر میشدم و اینا. اینم بود دیگه. نرسیدم تمرینم اصلا تموم کنم، همونجوری یکم دیگه بعدش یه کوچولو مثلا یه ربع دیگه هم تمرین کردم، بدو از باشگاه زدم بیرون و بدو رفتم خونه دوش گرفتم و اینا. حتی نرسیدم موهامو خوش کنم. میبینی الان دارم میرم، الان دیرم، یعنی 11:37 من از خونه اومدم بیرون. خیلی دیرمه. اصلا نمیدونم کلاسش چه مدلیه، نمیدونم باید لباس راحت بپوشم، کار فیزیکی هم داریم یا نه مثلا همین فقط پشت میزی و ایناست، چون توی دنس لب برگزار میشه. حالا یه لینک گذاشتم تو کیفم. من دیگه وقت ندارم که هیچ فیلم و اینایی بگیرم، میرم سر کلاس، بعد از کلاس هم میام باهاتون صحبت میکنم. بچه‌ها بدبخت شدم، کلاس رو پیدا نمی‌کنم. این آدرسی که استاد برای من فرستاده شبیه خونه مردمه. بعد خیلی عجیبه، گفته نمیدونم under the roof، بعد third floor، بعد یه اسمی هم گذاشته، من هیچ جوری اونو پیدا نمی‌کنم. بعد اینا یه سری اسمی رو دراشونه که انگار باشه خونه مردمه. بهش ایمیل زدم، گفتم که تو رو خدا کمک کن من پیدا کنم. بعد فکر کنم اشتباس این چیزی که به من داده، چون هیچ آدم دیگه هم نیست. اگه اینجا کلاس بود الان 4 نفر دیگه هم باید اینجا می بودن. این چی میگم؟ خیلی عجیبه بچه‌ها. واقعا باورم نمیشه، همونطور که گفتم اونجا خونه مردم بود و اصلا کلاس من اونجا نیست.
چون که این برلین خاک بر سر 2 تا خیابون به این اسم داره. نیم ساعت الان دوباره باید برم تا به کلاسم برسم. خدا وکیلی این اشتباه من نبود، این اشتباه استاده بود، چون لوکیشنی که توی ایمیل برای من فرستاده بود لوکیشن اینجا بود. خودش اشتباه زده بود. یه نیم ساعت 40 دقیقه اینا با تاخیر میرسم. Do these practice sessions have to directly relate to the titles, the themes, the topics? خب آقا من بالاخره خودم به این کلاس رسوندم و تموم شد و رفت. انقدری که انرژی صرف کردم از صبح تا حالا دیگه هیچ انرژی برام نمونده کار دیگه بکنم. اصلا داغونم. ولی کلاسا خیلی باحال بود، خیلی خوشم آمد. اکثر جلساتش تئوریه ولی یه 4-5 جلسه هم تمرین فیزیکی داره و حالا باید بریم ببینیم چطوریه. یه چیزی که من خیلی در موردش خوشحالم و اینجا زیاد میبینمش اینه که من تقریبا توی این مسترم همیشه اول شروع هر کلاسی استادا یه برگه کد آف کانداکت میارن، به همه بچه‌ها سر کلاس پخش میکنن و راجبش خیلی جدی صحبت میکنن. مشخصا مثلا توضیح میدن که خط قرمزا چیان و در نهایت هم بهتون توضیح میدن که اگر در معرض چیزی قرار گرفتین چطوری بیاین صحبت بکنید و به چه کسی میتونید مراجعه کنید و اینا. و خیلی از استادا سر کلاساشون واقعا تلاش میکنن برای اینکه این اتفاقا نیفته. خیلی واضح و مشخصا میگن که آقا سر کلاس ما هر گونه خشونت کلامی، حرف سکسیستی، چه میدونم حرف ریسیستی و و و و و همه اینا ممنوعه. یا حتی یکی از کلاسامون بود که میگفتش که توی این کلاس ما کلن از پروناون استفاده نمی کنیم. هم یاد بگیریم که مثلا پیش‌داوری و اینجور چیزا نکنیم، همین که مثلا اشتباهاً کسی رو با پروناون اشتباهی مثلا صدا نکنیم. و به عنوان یه تمرین بود، نه اینکه حالا چیز باشه، به عنوان یه تمرین اینجوری بود که شما هر وقت خواستین کسی رو توی این کلاس خطاب کنید با اسمش خطاب میکنید نه با پروناونش. و الان هم سر این کلاسه حالا این خیلی مفصل تر بود به خاطر اینکه خب توی کلن تئاتر و رشته های دراما و رقص و اینا بحث کلا فیزیکال تاچ و اینا مطرحه که خب مثلا یه وقتی تو کلاسا لازمه که آدما با هم فیزیکال تاچ داشته باشن و این تا چه حدی اوکیه، چه جوری اوکیه، آدما چه جوری باید به هم دیگه بگن که با چی اوکی ان با چی اوکی نیستن. توش نوشته بود که مثلا حتما استاد قبلش باید توضیح بده که اصلا چرا این تمرین لازمه، مثلا چرا باید انجام بشه و هر کس هم باید فضا براش فراهم باشه که اگر با چیزی راحت نبود بگه. خیلی مثلا مفصل با جزئیات بیشتری مخصوصا راجع به فیزیکال تاچ و اینا نوشته بود چون که توی این رشته ها خب خیلی موضوعیت بیشتری داره. دقت می‌کنین چقدر پشت سرم خوشگله؟ این محدوده دانشگاه ما واقعا جای خوشگلیه. این دانشگاه FU به لحاظ طبیعت واقعا جای زیباییه و آدم لذت میبره. واقعا انرژیم داره تموم میشه. من برم خونمون. مرسی از اینکه ویدیومو تماشا کردین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین سابسکرایب کنید. من هر هفته جمعه ها ویدیو جدید منتشر میکنم. اگرم تا اینجای ویدیو تماشا کردین برام یه ایموجی آلبالو کامنت کنید. بوس بهتون، دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی، خدافظ.